سلام به همگی، به آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم با هم شکلاتی رو درست کنیم که کل دنیا عاشقش شده و از لاکچری ترین و خوشمزه ترین شکلات های این روزاست. بریم با هم طرز تهیه شکلات دبی رو ببینیم. موادی که لازم داریم شامل شکلات سکه‌ای 300 گرم که من از شکلات سکه‌ای تلخ استفاده کردم، ولی شما بسته به سلیقتون میتونید از شکلات شیرین هم استفاده کنید. مقداری شکلات سفید لازم داریم و رنگ پودری که شکلات سفید و رنگ پودری رو برای تزیین استفاده میکنیم و میتونید حذفش کنید. رشته کادایف 80 گرم، کرم پسته حدود 120 تا 150 گرم، 20 گرم کره که حدود 1 قاشق غذاخوری میشه و ارده هم 1 تا 2 قاشق غذاخوری لازم داریم. برای شروع شکلات سفید رو داخل ظرف میریزیم و میذاریم روی بخار کتری تا ذوب بشه. شکلات که ذوب شد کمی رنگ پودری زرد بهش اضافه و مخلوط میکنیم. دقت کنید رنگی که برای شکلات استفاده میکنید حتما حلال در چربی باشه که شکلاتتون خراب نشه. الان شکلات زردرنگ ما آماده شده. حالا کمی از شکلات رو مثل تصویر توی قالب میریزیم. من توی 2 تا از قسمت‌های قالب شکلات‌های رنگی رو برای تزیین میریزم، ولی نهایتاً یکی از شکلات‌ها رو رنگی و یکی رو ساده آماده میکنم که هر مدل رو که میپسندید درست کنید. شکلات زرد رو که توی قالب ریختیم به همون شکلات زرد مقداری رنگ سبز اضافه و مخلوط میکنیم. شکلات سبز که آماده شد مثل تصویر شکلات سبز رو هم در قالب میریزیم. این مرحله برای تزیین شکلات هست و شما میتونید حذفش کنید. حالا قالب رو برای چند دقیقه در یخچال قرار میدیم تا شکلات‌ها سفت بشن. توی این مرحله میریم سراغ مهمترین قسمت تهیه شکلات دبی. ما نیاز به یک پوسته شکلاتی داریم که بعد داخلش رو با کرم پسته، ارده و رشته کادایف پر کنیم. برای این کار شکلات رو روی بخار کتری قرار میدیم تا ذوب بشه. وقتی 80% شکلات ذوب شد، بقیه رو با هم زدن ذوب میکنیم و تا زمانی هم میزنیم که قطعه جامدی باقی نمونه. حالا شکلات ذوب شده رو در قالب می‌ریزیم و به صورت چرخشی دیواره‌ها و همه قسمت‌های قالب رو به شکلات آغشته می‌کنیم. وقتی همه قسمت‌های قالب مخصوصاً دیواره‌ها کاملاً به شکلات آغشته شد، شکلات اضافی رو برمیگردونیم توی ظرف. توی هر مرحله میتونیم اطراف قالب رو با کاردک تمیز کنیم. من میخوام یه شکلات رو هم به صورت ساده درست کنم که برای این کار قسمت دیگه قالب رو هم مثل قسمت اول با شکلات کاور میکنم. اطراف قالب رو با کاردک تمیز میکنیم. توی این مرحله قالب رو 15 دقیقه در یخچال قرار میدیم و اجازه میدیم شکلات ببنده.
برای اینکه پوسته شکلاتی ما مخصوصا در اطراف دیواره ها ضخامت مناسبی داشته باشه که وقتی شکلات رو از قالب خارج میکنیم ترک نخوره، بعد از اینکه از یخچال خارج کردیم مجددا این مرحله رو تکرار میکنیم. بعد از 15 دقیقه شکلات رو از یخچال خارج میکنیم و همینطور که مشاهده میکنید شکلات کاملا بسته. حالا مجددا مرحله قبل رو تکرار میکنیم. اگر توی این فاصله شکلات داخل ظرف سفت شد، میتونید مجددا روی بخار کتری قرار بدید و ذوبش کنید. الان چون لایه اول بسته، دقت کنید که ترک نخوره و به آرومی شکلات رو داخل قالب بچرخونید. دو قسمت قالب و مجددا کاور شکلاتی زدیم، میذاریم 15 دقیقه دیگه توی یخچال تا ببنده و توی این فاصله میریم مواد داخل شکلات رو آماده کنیم. بریم سراغ قسمت جذاب فیلینگ شکلات دبی. ماده خاصی که برای فیلینگ شکلات دبی استفاده میکنیم که باعث میشه مواد فیلینگ حالت کرانچی و ترد محبوبی پیدا کنند، رشته کادایف هست. بریم آماده سازیشو با هم ببینیم. رشته ها رو با کارد یا قیچی خورد می کنیم. بین 80 تا 100 گرم رشته کادایف میتونیم استفاده کنیم. من از 80 گرم استفاده می کنم، ولی شما میتونید بیشتر هم استفاده کنید. الان رشته ها کاملا خورد شدن. بریم که تفتشون بدیم. حدود 20 گرم کره رو توی تابه میریزیم و اجازه میدیم که ذوب بشه. کره که ذوب شد، کادایف رو اضافه میکنیم و تفت میدیم تا طلایی بشه. حرارت باید کم باشه که کره نسوزه. رشته ها رو که اضافه کردیم مرتب هم میزنیم که نسوزه. همینطور که مشاهده میکنید رشته ها طلایی و خوش رنگ شدن و کاملا حالت کرانچی پیدا کردن. حرارت رو خاموش میکنیم و فعلا میذاریمش کنار. برای من حدود 10 دقیقه طول کشید تا رشته ها طلایی شدن. راز متفاوت و خاص بودن شکلات دبی این رشته های کادایف کرانچی و ترده. میذاریم کمی خنک شه و میریم سراغ بقیه مواد. توی این مرحله کرم پسته رو با ارده مخلوط میکنیم. من از 2 قاشق غذاخوری ارده استفاده میکنم. شما میتونید 1 قاشق غذاخوری اضافه کنید یا اگر طعم ارده رو دوست ندارید حذفش کنید. البته من پیشنهاد میکنم ارده رو حذف نکنید، چون طعمش توی این شکلات خیلی خوشمزه ترش میکنه و باعث میشه مواد راحت تر مخلوط بشن. کره پسته و ارده که کاملا یک دست شدن، کادایف رو اضافه و مخلوط میکنیم. صدای بسیار دلنشینی داره. کاملا کرانچیه. حالا شکلات رو از یخچال بیرون میاریم و این مخلوط رو روی شکلات میریزیم. مواد رو که روی شکلات قرار دادیم سطحش رو صاف میکنیم. قسمت دوم قالب رو هم به همین شکل پر میکنیم و سطحش رو صاف میکنیم. مجددا شکلات ذوب شده رو روی مواد میریزیم. توی هر مرحله اگر شکلات داخل ظرف سفت شد، روی بخار کتری قرار بدین و ذوبش کنید. شکلات رو روی سطح مواد به صورت کاملا یک نواخت پخش کنید.
حالا سطحش رو کاملا صاف میکنیم. اطراف قالب رو هم تمیز میکنیم. حالا برای آخرین بار شکلات رو در یخچال قرار میدیم. توی این مرحله حداقل باید 1 ساعت در یخچال باشه. بعد از چند ساعت میریم سراغ شکلات‌ها. رسیدیم به مرحله هیجان انگیز خارج کردن شکلات‌ها از قالب. این از اولین شکلاتمون که عالی شده. میریم سراغ شکلات بعدی. اینم از شکلات ساده‌مون. خیلی خوب شده. این شکلات رو توی قالب‌های مختلف و به شکل‌های مختلف میتونیم درست کنیم. من این یه دونه رو توی یه قالب جداگانه به این شکل درست کردم. حالا وقت بریدن و امتحان کردنشه. صداش که خیلی دلنشینه. فیلینگ کرانچش داره میاد. این هم لایه‌های داخلی شکلاتمون. این شکلات بی نهایت خوشمزه است. من که خیلی دوست داشتم. با هرچی شکلات قبلا خوردم متفاوته. لایه داخلیش بی نظیره. بهتون پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنید. طعم کاملا جدید و فوق‌العاده‌ایه. نوش جونتون. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید.